بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، المبادئ المفيدة في التوحيد والفقه والعقيدة لفضيلة الشيخ العلامة المحدث أبي عبد الرحمن يحيى بن علي الحجوري حفظه الله تعالى. اینک به عون الله تعالی ما درسای خود را دوام میدهیم از رساله سرآغاز مفید آیدی توحید و فقه و عقیده از آن شیخ علامه محدث ابو عبد الرحمن یحیی ابن علی حجوری، الله سبحانه و تعالی این کس را حفظ کند. ما درسای خود را آغاز میکنیم. البته یعنی که از این کتاب ما درس کرده بودیم، به سبب بعضی درس ها فوت شدنش همون درس ها را برقرار میکنیم. گفت است بسم الله الرحمن الرحیم. المقدمه میشود گفتن المقدمه هم از ککش بچه. بسم الله الرحمن الرحیم، به نام الله که به نامهای الله رحمان و رحیم آغاز میکنم. المقدمه چی میشد؟ پیشگفتار. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، یعنی تمام ستایش مخصوص الله است، ستایشی برزیاد و پاک با برکات. من گواهی میدهم که یگان معبودی بر حق جز الله نیست، تنهاست، یگان همتای ندارد، و گواهی میدهم که محمد بنده و فرستاده اوست. اما بعد، فیقول الله تعالی فی کتابه الکریم، الله تعالی در کتاب کریمش چنین میفرماید: أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. یعنی آیا هنگامی که مرگ یعقوب فرا رسید، یعنی که یعقوب پیغمبر مردنی شد، شما حاضر بودید آنگاه که به فرزندان خود گفت؟ چی گفت؟ پس از من چرا یا که چی چیز را عبادت میکنید؟ آنها گفتند اله تو و اله پدرانت ابراهیم، اسماعیل و اسحاق، اله یکتا را عبادت میکنیم و ما تسلیم او هستیم. سوره بقره آیه 133. بعدن شیخ میفرماید که وصح من حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال كنت خلف النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يوما فقال يا غلام إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت القلم وجفت الصحف. رفعت الأقلام رفعت الأقلام وجفت الصحف. یعنی از حدیث ابن عباس رضی الله عنهما صحیح آمده است که چنین گفت: روز پشت سر پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم بودم که گفت، معنای سخن پیغمبر: ای جوان، به درستی که من تو را یک چند پند بیاموزم. الله را محافظت کن تا الله تو را محافظت کند. الله را محافظت کن تا او را در روبرویت بیابی. هرگاه چیز طلب کنی
از الله طلب کن، هرگاه یاری بجویی از الله یاری بجوی و بدان که اگر همه مردم جمع شوند تا تو را به چیز یاری رسانند، یاری رسانیده نمیتوانند یا که نفع مگر به آن چیزی که الله به تو نوشته است و اگر همه مردم جمع شوند تا به تو ضرر رسانند، ضرر رسانیده نمیتوانند مگر به آن چیزی که الله بر تو نوشته است. قلم ها برداشته شدند و نامه ها خوش شدند. خب این حدیث رو ترمذی روایت کرده است، حدیث حسن صحیح است گفته است. فهمید؟ بعدا شیخ می‌فرماید که فهذه الآية والحديث ونظائرهما أصل في تلقين الأولاد كلمات جامعات في توحيد الله عز وجل وتعليم عبادته وحفظ حدوده والتوكل عليه ومراقبته والإيمان بالقدر خيره وشره. فهذه هي التربية الشرعية الصحيحة التي يرجى لمن نشأ عليها أن يكون من خير عباد الله الصالحين، مما حملني ذلك على أن أكتب لأبناء الصغار أسأل الله أن يصلحهم ويصلح بهم هذه الكلمات الميسرة في مبادئ التوحيد والعقيدة والفقه مؤيدة بأدلة القرآن والسنة، راجيا من الله عز وجل أن ينفعهم بها وسائر أبناء المسلمين وبالله التوفيق. این آیت و حدیث و مانند این دو در تلقین کردن سخنهای اندک و جامع و فرزندان در مورد توحید الله عز و جل و تعلیم عبادت او و حفظ حدود او و توکل به او و نظارت او و ایمان به تقدیر نیکی و بدی او اصل است. این از تربیه صحیح اسلامی کسی که بر آن نشأ و نما یابد، یعنی که کلام شود، امید است که از بهترین بندگان شایسته الله شود. از جمله چیزهایی که مرا به نوشتن برای فرزندان خودم وادار کرده است الله آنها را اصلاح کند و دیگران را به سبب آنها اصلاح کند، این سخنانی میسر است در مورد اساسهای توحید یا که سرآغاز توحید و عقیده و فقه که با دلیل‌های قرآن و سنت قوت داده شده است از الله عز و جل. امیدوارم که آنها و سایر فرزندان مسلمانان را به این سخنان اندک و به این سخنان کم یعنی که اندک فایده برگرداند و از الله خواهانی توفیقم. كتبه أبو عبد الرحمن يحيى بن علي الحجوري في شهر رجب عام 25 و400 و1000 للهجرة النبوية على صاحبها الصلاة والسلام. این رساله را ابو عبدالرحمن یحیی بن علی حجوری در ماه رجب سال 1425 از هجرت نبویه بر صاحب آن درود و سلام باد، که بر صاحب آن درود و سلام الله باد نوشت. الى هنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا والحمد لله رب العالمين.